اولین بحث ما چون می‌خوایم راجع به ترید و تریدر حرف بزنیم، برای اون دوستانی که اه، تریدر هستن این نکته ها خیلی مهمه. یه فردیه که با دانش و برنامه، یعنی علم و برنامه، سعی میکنه به صورت منظم، یعنی نه روز سودهای وحشتناک، یه روز سودهای عجیب غریب، اینا رو که میگم اگر تریدر باشید متوجه میشید یه روزایی خیلی پول گرفتم ولی 2 روز بعدش همه رو از دست دادم. بتونه به صورت منطقی سود بگیره. این هم یک کیورد بسیار مهمه، چون مثلا اینجوری نیستش که من یه دفعه با یک اکانت مثلا میگم $1000 $1000 سود کنم، $2000 سود کنم، بعدش مثلا سودهای دیگه هم همه $50 $70 باشه. اون منطقه، یعنی و اون سود عجیب غریبتون خارج از چارچوبه و قطعا در هیچ جای دنیا اصطلاحا اون رو نمیگن ترید. حالا یا شانس یارتون بوده، دست و اقبال همراهتون بوده که این اتفاق افتاده. در ادامه بیشتیم تریدر استراتژی داشته باشه، نظم داشته باشه و در کنارش منطقی هم سود بگیره. اینها درس‌های مهمیه که اگر که تریدر و اینها رو ندارید باید سعی بکنید بهش برسید دیگه. حالا من در طی این سالهایی که آموزش میدم، از 42,000 نفر هم گذشته، تجربیات اونها رو هم دارم به شما عزیزان انتقال میدم. کار ترید در ترید اولین و مهمترینش استراتژیه، در کنارش مدیریت سرمایه. همه اینها سه زیر یک مثلثن و روانشناسی معامله گری. این تیکه چون خود بازار بی‌نهایت بیرحمه، کار میبره به بازار اصطلاح شما رو تربیت میکنه. درسته که من یک کتاب بی‌نظیر هم تو این حوزه ترجمه کردم و میتونم بگم بسیار کتاب خوبی هست. چون اون کتاب عالی هم کنارتون، واقعا نمیتونه که بیاد و شما رو یه دفعه همه مشکلاتتون رو رفع بکنه. مدیریت سرمایه هم به صورت کلی برای ما پارامتر مهمیه، باید یک انضباط شخصی داشته باشید. من اینها رو نمیتونم بیام یه نفری درست بکنم، کمک خودتون هست. بنابراین بیشتر میخوام راجع به استراتژی حرف بزنم. استراتژی یعنی از نظر علمی، یعنی انتخاب، یعنی نگفتن به خیلی موارد برای تمرکز روی یک مورد. که حالا من به هم جدی هم شوخی میگم استراتژی یعنی ازدواج. باید یه عالمه نه بگید چه آقا هستید چه خانم، باید نه بگید تا یک کیس عالی پیدا بشه. توی چارت هم همینه. مثلا این حرکت های چارت میشتون میکنه که شما معامله باز میکنید و این اتفاق خطرناکی باشه که توی دام ضرر میفته. یه ذره فکر کنید، ضرر، بعد شما مایوس میشید. مشکل پیش اومده، خب باید تلاش بکنیم که صدا خوب بشه دیگه. حالا یه مکس کوتاهی میکنیم تا همکاران من تلاش بکنن صدا خوب بشه. بحث اینترنت هم هستش تو ایران. ما چون اسم اینترنت هم اومد، یک لحظه اصطلاحاً بمونید جایی نرید، ما همکارانمون خط اینترنت رو سویچ بکنن ببینیم آیا درست میشه یا نه. انشالله که درست بشه. من موبایلم هم سایلنت. او تصویر، اگر که صدای منو دارید، تصویر هم واضحه، همه چیز خوب و مرتبه، عدد 2 رو لطفا ارسال بکنید. بعد همکاران من حواسشون باشه که همه چیز خوب، خدا رو شکر. تو این کشور تنها چیزی که باید ما این اینترنتی که بشه باش درآمد دلاری داشت. ان همه چیز خوب باشه، شما بتونید صحیح و سالم باشید و شاد با دل خوش بشه زندگی کرد. حالا خلاصه هدف درآمد دلاری. من اینا رو نمیخواستم بگم ولی دیگه با دلار 123 4 هزار تومان فقط باید تلاش بکنیم. نمیگم تنها راه اینه. ترید همیشه شغل دوم خواهد بود تا ابد. اینا که دارم میگم در ابعاد جهانیه. 3 کشور حداقل درس دادم. این محتواها رو در ژاپن و اروپا هم ما کار کردیم، ولی این 3 آموزشگاه داریم. ما کل دنیا ترید شغل دوم به دلایل بسیار زیاد، ولی خب میتونه درآمد اول باشه. همه چیز مرتبه دیگه. بسیار خودش. پس صحبت از این شد که استراتژی یعنی نه بگیم برای اینکه یه چیز عالی پیدا بکنیم روی چارت. حالا ما باید توی استراتژیمون وین ریت خوب داشته باشیم. ROI از نظر من حداقل 5 باشه. یه مثال ساده میزنم بعد متوجه میشین که آها پس کریمی شاد داره درست میگه. حالا
کاری به تجربه 22 ساله تریدش نداریم. حداقل ادبیات درسته، مهم نیست کی میگه، مهم اینه که حرف درسته. بعد یه کاری نکنیم که وین ریتش مثلا 90 باشه، قربان میشم، یعنی سالی یه دونه فرصت معاملاتی بده، مثلا تو تایم فریم ویکلی دنبالش بگردیم و زمان زیادی هم ازتون نگیره. اون مثال اینه، شما میتونید با اکسل یا چت جی پی تی به راحتی محاسبه بکنید. اگر وین ریت 50% داشته باشید، یعنی از هر 10 تا معامله 5 تا سود 5 تا ضرر، آر به آرتون هم 2 باشه، با سبک‌های مختلف میشه تقریبا بهش رسید. 1000 دلار سرمایه اولیه دارید، تو هر معامله هم 1% ریسک میکنید، یعنی اگر استاپ خوردید 10 دلار. در نهایت ته ماه اگر 20 تا معامله هم گرفته باشید، روزی یه معامله، شما 10% از کل یا 100 دلار تو سودید. منتها واقعیت اینه که این حساب کتاب ریاضی و رو کاغذه، مثل قرعه ایران تو جام جهانی که ما از الان میگیم 6 امتیاز رو داریم، ولی در بازی هزار تا اتفاق میفته. در تریت هم همینه، فشار روانی، اتفاقاتی که از نظر روحی روانی روی خودمه و در کنارش اینه که من چقدر استرس بهم دست میده، فومو ایجاد میشه. همه اینها کمک میکنه که من متضرر بشم و با اون 10% موندست. اینا رو باید داشته باشه، باید، ولی که ببینیم دوباره نداره چه میشه. تحلیل تکنیکال بیشتر زمان اینو تحلیل فاندامنتال امشب بهتون اثبات میکنم هیچ کارایی نداره. حتی سی پی آی، پی پی آی، صحبت های آقای پاول، صحبت های آقای ترامپ، هیچ چیز، تا جنگ روسیه و اوکراین، اینا همش قطعی بهتون میگم همه چیز در دست بانک هست. بدونید اگر بانکی مؤسسه مالی پول زیادی داره، از اون طرف هم قطعا نشر اطلاعات داریم، مثل بورس ایران سال 99. یه روز قبل، 2 روز قبل همه حقوقی ها فروختن و تمام شد مارکت. وقتی که باز شد همه حقیقی ها، افراد عادی ضررهای زیادی دادن. خب تحلیل تکنیکال از ما زمان میبره و استراتژیمون بر اساس تحلیل تکنیکال هست. ما چگونه ترید میکنیم؟ نکته‌ای که هست، ما چجوری ترید میکنیم؟ روی کار بر اساس استراتژیمون که امشب یه مروری میکنیم، دنبال فرصت معاملاتی میگردیم، از همون زمان میبره، انرژی میبره، فکر میکنیم اما اگر داریم تحلیل تایم فریم بالاترش چی میشه، پایینترش چی میشه، استرس میاد سراغمون، ترس، انتقام و هیجان که اینا خطرناک. و در نهایت خیلی از اوقات بدون آگاهی کامل تو طور سردرگم میشیم یا هم بیشتر. چه اتفاقی میفته؟ تحلیل میکنیم، وقت هم میذاریم، ژورنال هم مینویسیم تا دقیقاً برعکس تحلیل ما پیش میره و این اتفاق باعث میشه که روان ما نابود بشه. خب پس ما اینجوری واقعی ترید میکنیم. اونایی که فکر میکنن واقعا اصطلاحاً یه همچین بلایی سرشون اومده، برای اینکه منم یه ارتباطی بگیرم باهاشون، عدد 5 رو بفرستن ببینیم که چند درصد از شما عزیزان مثل خود من در سالهای خیلی دور اذیت شدید، دارید میشید اذیت و میبینید این اتفاق میفته. من میخوام اینجوری مطمئن بشم صدام خوب میرسه به دستتون دیگه. بله بسیار عالی. خب حالا نکته هم که هست اینه که بمونید با من، بیایید یواش یواش وبینار رو منم آهسته آهسته پیش میرم، اطلاعات خیلی خوبیه، ولی خبری خوب اینه که دوستانی که تا انتها بمونن، چون ما از طریق اون پنلی که شما تشریف آوردید شماره رو دادید میفهمیم کیا تا انتها بودن. فیلم وبینار فردا حدود ظهر تدوین شده تمیز در اختیارتون قرار میگیره با صدای خیلی خوب، انشالله میتونید دوباره ببینید، چون نکاتش بسیار ارزشمنده و واقعا هم در سطح جهانی است. من اصلا کاری به رزومه خودم ندارم، محتوا خیلی خوب و مستقبله. پس دوستان برای من فرستادن دیگه، اونهایی که مثل من در قدیم و الان حتی دارید این مشکل رو دست و پنجه نرم میکنید. ما به چه سبکایی ترید میکنیم؟ ببینید حتی اگر دانشجوی من هم بودید این سیر تکامل رو با من اومدید. پرایس اکشن کلاسیک، الگوهای مختلف، دبل تاپ، نمیدونم هیدن شولدرز، بعد اومدیم هارمونیک ها، الیوت، فیبوناچی ها، آرتیل، این ستا دیگه مثلا گل ارز و تقاضا، اسمارت مانی و آی سی تی، ال آی تی. و در نهایت فیبو اکشن هم سبک پرایس اکشنی خودمه که ثبت جهانی شده، اونم وین ریت حدود 80 داره، آر با آراش خوبه. ما در نهایت با یکی از اینا کار میکنیم، یا شاید هم تلیفه از اینا یا سایکل خیلی نزدیک به ایناست دیگه، تو اینها نیوردم چون زیر مجموعه اینها به حساب میاد. همیشه
ما میریم روی چارت بر اساس تکنیکال ترید میکنیم. من خودم گفتم فاندامنتال هیچ کاربردی واقعا نداره، علمی هم امشب اثبات میکنم. چون این قضایا رو داره، این پارامترها رو داره، تکنیکال جذابه و باید هم تکنیکالی ترید بکنیم. چون میتونیم اندازه بگیریم روی چارت، ریاضیشو اندازه بگیریم، میتونیم ببینیم. این نکته بسیار مهمیه. مثلا برید ببینید بارها اومده سی پی آی کارت اصلا یه کار دیگه کرده، بعد فاندامنتالیستا میگن چی؟ پیش خور کرده، که این یک ادبیات غلط. قابلیت بک تست گرفتن داره، میشه باش رفت گذشته چارت رو آنالیز کرد، و قابلیت استفاده در آینده. این تکنیکالی باعث شده که افراد مختلف در جهان سبکایی که با هم دیدیم رو بنیانگذاری بکنن و هر کدوم هم وین ریت و آر خودشو داره. و در نهایت ما با یکی از این سبک‌ها ترید میکنیم. مثلا خونه پس مادرتون چرا هستم با میگه تو وجود این جلسه همه سبک احمد ما بایجان آقا میگه ثروتمند جلسه نمیشیم؟ گوش در آب نهایت جوشم بود واقعیت چای اینه بزن که گفتم خب افراد سردرد با این میخوام برم سبکایی پنج که سری گفتم ثروتمند نمیشن میام داره زرد و بشه این تا یک درصد اتفاق بزنش براشون برم میفته. در دام یک پدیده به نام فلات لاین میفتن. یعنی اول معاملات دمو دارن، سود و زیان معقول، بعد میرن ریل، اصطلاحا به شوخی اینو میگن آماتورا دستشون خوب میاد یا دست ناشی خوب میاد، یه سودهای فضایی میکنن و بعد ضرر عجیب غریب، دوباره سود و ضررهای کوچیکشون هم تموم شده و در نهایت مایوس میشن و احتمال زیاد از مارکت میان بیرون. حالا یکی 1 سال طول میکشه، یکی 3 سال، و در نهایت با سبکای پرایس اکشنی 99% تریدرها، من نمیگم 90، زیانده هستن. این اتفاق افتاده، لزومی هم نداره که من بیام جامعه آماری بگیرم و همچنان این اتفاق ادامه داره. حالا ترمیش اینه که سبکای ما خطا دارن و از همه مهمتر اینه که بانک ها با این روش ترید نمی کنن. بانک ها اصلا مارکت رو تکون میدن. بشین فکر کنید آیا بانک میشینه الگوی دبل تاپ تشکیل بده یا نه مثلا اف بی جی تشکیل بده بره نقدینگی جامانده رو برداره؟ بانک ها برای مشتریانشون با یک روش دیگری پول میسازن. چون این یادتون برو بمونه بریم بانک مرسی پول بریم مال مرسی خودش نیست، سرمایه مردمه و نمیتونه با این سبکایی که خطاهای بسیار زیادی دارن پول در بیاره. ما میخوایم راجع به این خط صحبت بکنیم و کمکتون کنم فلت لاین شکسته بشه، از میکنم دیگه این صبح بلند زود جواب دم نوسان خونه جزئی و یک همین خط جواد صاف چون که بذار بهش نبض اصطلاحا معامله گرتون بس هست رها بشید و اون خط دوباره رو و سود خوبی هم انشالله ببینید. یک تریدر منحنی رشدش این شکلی شروع میکنه به کار، نوسان میگیره، سود میگیره، یواش یواش میرسه به بهش یه پیام جایی بده که به خط صافه میرسه. جواد حالا دادی از اینجا به بعد 99% فیل پیام بده میشن، از مارکت میفتن بیرون، 1% متوجه داستان میشن. همون جوری که خودم هم متوجه شدم در سال 98 که آقا این مارکت یه جوری دیگه ای داره میچرخه و پول ها توش یه جوری دیگه ای جابجا میشن. پول ماها تریدرها، من رو همین تخته 100 اینچه فکر میکنم تقریبا 7-8 ساله دارم درس میدم. همیشه به شوخی و جدی به دانشجوهام توی فارکس میگم کلی پولای ماها، همه تریدرهای خوردن زیر نقطه این دکتر هم نیست. توی کریپتو هم میگم همه پول ماها خوردا اندازه مثلا این الف شاید هم نیست. یه ذره مثلا توی کریپتو ما پولامون بیشتره. ترید توی فارکس یعنی ترید در یک بازاری که روزی 14 تریلیون دلار داره معامله میشه. $1000 من هیچ چیز نیست. این باورها رو بریزید دور که بانک نشسته استاپ منو بزنه. آقا روش هم جواب نمیده. رسیدیم به اینجا، روش هم جواب نمیده. روش بانکی چیست؟ بریم ببینیم. خب برای اینکه تا اینجا اومدید من مطمئن بشم همه چیز مرتبه، عدد 7 رو بفرستید ببینم صدا و تصویر رو دارید یا نه، من متوجه بشم یه ارتباطی بگیرم، چون عادت دارم این همایش و کلاس و کارگاه. خدا رو شکر. امیدوارم که تا آخر هم خوب باشه. این همه همه صافه که درگیرش میشین گاهی اوقات تو زندگی هم هستا، گاهی اوقات تو کسب و کار آدم حالش خوب نیست، خود میفتیم توی خط صاف. زمان زیادی صرف کنیم انرژی برای اینکه مشکلات رو حل بکنیم، ولی واقعیت اینه که زمان و انرژی مشکلات رو حل نمی‌کنه. باید ابزارتون عوض بشه. چرا مردم به فلت لاین میفتیم؟ چون ابزاره جواب نمیده. حالا من میخوام یک مفهومای جدیدتری تو ترید باهاتون حرف بزنم که اینها رو خیلی براش وقت گذاشتم. از این دو به بعد خیلی خیلی جدی گوش کنید لطفا. ببینید ما یه سری بانک اصلی داریم
توی صندوق‌های سرمایه‌گذاری خیلی بزرگ مثل بلک راک، جی پی مورگان، گری اسکیل دیگه دارن ابعاد چند تریلیون دلاری میگن. اینا میان پول از دست مشتریانشون میگیرن. مثلا کمپانی جی پی مورگان میگه که من مدیریت ثروت میکنم. من دفترشون تو ژاپن دیدم. میگه تو بیا احراز کن، چقدر صحبت از میلیون دلار رو بگیرن، چقدر پول داری، پول نقشبنده، من میام برای دوره‌ای میچینم. اون میاد برای من یه کارمزدی میگیره از من و برام پلن میریزه که در طی یک مدت زمان مشخص یه سود مشخص بهم بده. ببین پولم معلومه، زمان بهم میده با همه ریسک ها روی کل سبدم و در کنارش بهم سود نسبی هم معرفی میکنه. پس 3 پارامتر شد: حجم، قیمت و زمان. در صورتی که ما رو چارت اصلا یه چیز دیگه میبینیم. ما میگیم مدیریت سرمایه، استراتژی و روانشناسی. و در نهایت این بانک ها تریدر ندارن که ترید بکنه. اینها باورهای دروغینه. من که بیش از 30 تا کشور رو رفتم بهتون میگم، به راحتی هم شما متوجه میشید. و اونم اینه که یک سری ربات و الگوریتم براشون ترید میکنه که بهش میگن الگو تریدینگ. پس ما متوجه میشیم تو این قسمت اون بانک ها با اون پول های زیاد میان برای مشتریانشون در زمان خاص برای حجم خاص سود مشخص بسازن و چون سبد میچینن در نهایت برایند سبد مهمه. پس بانک نباید ضرر بده، چون کارمزد هم گرفته. این اتفاقیه که تو بانک ها میفته. اون موقعی که روی فلت لاین میشیم چیم؟ ببینید احتمالا الان اگر با خودتون منصف باشید یکی یا همه این 5 تا رو دارید. برنامه مشخصی برای سود نداریم. یعنی چی؟ یعنی من تریدر نمیتونم در ماه بدونم چقدر سود میکنم. خب مثل اون بانکی که سالانه به تضمین میده سالی 30 تا 40% سود میده. مدام در حال تصمیمات هیجانی هستیم. این یه تصمیم ریورس شد، برعکسش رو بگیرم. لازمه برای هر معامله فکر کنیم. حتی یک ستاب مشخص نداریم. اوضاع تریدمون خوب نیست که از روی استیتمنت اینو میفهمیم و مدام هم در تقلا و هسته شدن هستیم. یک کلمه شدن اینجا جا افتاده. بله این نکته بسیار مهمیه که ما اینجوری در دام این خط صافه میفتیم یا فلت لاین اصطلاحاً. حالا من میخوام یک نکته هایی رو کوتاه و تند و سریع بگم. این درس های اقتصادی در حد دانشگاه نمیخوام واردش بشم. بانک ها چگونه مارکت رو جابجا میکنن؟ یه سری بهش میگن کش فلو. گوش کنید، پول رو میبره تو، یه سود مشخص بگیره در یک زمان مشخص، بعد میفروشه میاد بیرون، تمام میشه. اینجوری نیستش که اصطلاحاً بمونه تا ابد سهام داره بیت کوین و $1,000,000 با بیت کوین بره. خیر، برید فکر کنید بیت کوین یه روزی از $0 شروع کرده، بعد اومده رشد کرده رسید تا $1,000، از $1,000 رفت تا 68,800. همه بانک‌ها فروختن ریخت به 15,500 و اینجا یک چرخه یا جریان نقدینگی شکل گرفت. این نکتهشه. قصه امشب ما اینه که بانک‌ها چرخه‌های مالی دارند و بعد پولاشون رو میبرن در بازار دیگری که چرخه داره. مثل الان طلا که خیلی تو سوده. امشب متوجه میشین چه اتفاقی برای طلا و بیت کوین هم میتونه بیفته. پولا رو میبرن تو سرمایه‌گذارهای اصلی بانک ها و صندوق های بزرگن، شرکت های بیمه‌ای بزرگ میان سعی میکنن با اینفلو نقدینگی مثبت، نقدینگی منفی آوتفلو پولو در میارن. یه جاهایی هم کل سیستم روی الگو تریدینگ میچرخه، همون الگوریتمی که گفتم و با ربات داره انجام میشه. این کلشه. سرمایه گذاری اصلی هم که صحبت کردیم توی بانک ها، صندوق های سرمایه گذاری، بیمه ها و توی کریپتو هم نهنگ های خیلی بزرگ هستن که میان برای مشتریانشون سودهای بزرگ تخصیص بدن. پس بانک ها هیچ کدوم هرگز با روش های چنین تا اول همه اون 8 تا روشی که گفتم و سایر روش‌ها علمی نگفتم حتی توش. حتی وایکوف هم هست که هیچ کنون از این دوتا نقطه ورود نمیدن، فقط روند رو نشون میدن. اون دوتا هم اگه نگاه بکنی هم الیوت هم وایکوف میگن مارکت میره به یه جایی از فاز تجمیع برمیگرده و بعد تو فاز توزیع مارکت ریزش پیدا میکنه. باز همون حرفا رو میزنه. نگاه کنید با دقت. یک اسکرین شات از چارت بیت کوین هست، تایم فریم 4 ساعته. مارکت نگاه میکنید این چرخه رو نگاه بکنید، هم چرخه های مثبت داریم هم در دلش چرخه های منفی. پول رو عددی وارد میکنن، فکر کنید $80,000 عدد مهم است.
تایم فریم هم واقعا مهم است. این تا 4 ساعت است، من براتون امشب 1 دقیقه رو بردم. توی 4 ساعته یک حجم پولی میره تو، پول اینجا تزریق میشه، مارکت میره بالا و از اونجا نقد میکنن و مارکت برمیگرده چرخش رو میبنده. این وسط چرخه های منفی هم شکل میگیرن. یعنی اصطلاحا اگر میخواید تصور بکنید، فکر کنید که پوزیشن های سل گرفتن، در صورتی که به اون معاملات میگن معاملات استقراضی. معاملش اصلا فرق داره، یه سری مجوزا داره، ولی چرخه های منفی هم تو دلش یه عالمه هست و مارکت اینجوری میچرخه. پس پول میچرخه، کش فلو، جریان نقدینگی. یه مثال دیگه براتون بزنم. امروز بیت کوین رو ببینیم تایم فریم هفتگی نگاه بکنید. پول جمع میشه رو عددهای بسیار پایینی. خوب نگاه کنید، مثلا $2000، $1000. مارکت میره تا نگاه بکنید 68800، یه عدد بسیار بزرگ. برمیگرده تا 15000 تا میرسه. دوباره اینجا نقدینگی جمع میکنه. برید ببینید حتما بیت کوین تایم فریم هفتگی، ببینید چقدر اینجا پول اومده. حجم، اندیکاتور حجم. و بعد هرچی رفته بالاتر حجم کم شده. این اسکرین شات تازه قدیمیه، یعنی اگه نگاه بکنی بیت کوین الان 70000 تاست. یه اصلاح هم داده، همین الان گرفته. اس آپدیتش رو براتون میارم تایم فریم پایین. چگونه هست حتی در تایم فریم هفتگی هم چه داریم. چون اون سرمایه گذار اصلیه که پول زیادی داره اینجا فروخته، چی کرده، تمام شده. اون رو تو پروژه دیگه، حالا کریپتو، طلا، نقره است که صف میزنه. مالی که ما نمیدونیم، منتها ما چون الگوریتم رو میفهمیم میتونیم پشت دستش بازی بکنیم و حتی بدون استاپ. نگاه بکنید یه اسکرین شات دیگه یورو رو براتون میارم تو فارکسی باشه. مشکلی وجود داره؟ بسیار. من هی تست بگیرم متوجه بشم. نگاه بکنید نمودار یورو رو میبینیم تایم فریم 1 دقیقه. یه دونه چرخه منفی باز کردیم، اینجاها بستش. یه چرخه مثبت باز کردیم، اینجا بستش. یه چرخه مثبت دیگه باز کردیم، برگردیم بستیم. من خود چرخه مثبت، چرخه مثبت، چرخه مثبت، تو دلش چرخه منفی، چرخه های منفی. حالا این چرخه که کار میکنن اینها داستان داره. اینجوری نیستش که هر جایی لزوما اصطلاحا حالا دفعه قبلی رو رد نکرد چرخه تکمیلی نشده. شاید یه چرخه بزرگتر داریم، این میاد مثل همین شادویی که آخر ایجاد شده اون چرخه رو ببنده، یا یه چرخه منفی خیلی بزرگ باز بکنه و بعداً به برگردونه. این الگوریتم یک قصه ای داره که بحثش مفصل و راجبش هم حالا صحبت خواهم کرد. پس الان من یک باور رو براتون درست کردم. بانک‌ها و رابطه پرایس اکشنی هرگز ترید نمی‌کنن، فاندامنتال هرگز کاربرد نداره. برید ببینید این ریزشی که اتفاق میفته، مثل امروز بیت کوین در همین لحظات، یک ساعت پیش، یک ساعت و نیم پیش، ببینید چه خبری بوده. مارکت روز تعطیل، اونم دسامبر، خب پایان سال، مثلا بانک‌ها هم تعقل کرد. چه خبری بوده؟ آخر سال یه سیکل مثبت داشته، باید اونو ببنده، یا یک سیکل منفی باز کرده، حالا هم باید اصطلاحا این اتفاق ادامه داشته باشه. اینا رو ما میفهمیم. حالا نگاه بکنید، این از یورو اصطلاحا 1 دقیقه بود. بیت کوین دیلی، همین ریزش آخری که بی‌دلیل هم بود و الکی همه گفتن آقای ترامپ اگر دارایی توی کریپتو داشت این اتفاقها اینجوری نمیافتاد. نگاه بکنید، یک چرخه رو از اینجا شروع کرد، از اواخر اپریل مارکت رفت بالا، اینجاها نقد کردن در 2 مرحله 3 مرحله و مارکت اومد چرخش بست. الان چه اتفاقی میفته؟ اگر این کف از دست بده حدود 80500 تا، قطعا میریم برای بسته شدن یک سیکل بزرگتری که از این بوسه شروع شده تا 64000 تا باید ما عدد رو ببینیم. اگر نه از اینجا به نظر من در تایم فریم 4 ساعته داره تلاش میکنه که یک سیکل صعودی هم باز بکنه. به راحتی میتونیم تو عدد 100,000 تا رو ببینیم. اینا یه علمی داره، این علمه باعث میشه که بتونیم این اعداد رو قطعی پیدا بکنیم و الگوریتم رو بفهمیم. این نکتهش بود. پس این بعد دوم وبینار امشب ماست که اگر استاپ میخورید، اگر که نتیجه نمیگیرید، دلایلش رو متوجه بشید. خیلی گیر ندید به خودتون. سبکتون همینه دیگه، پیش همینه و نمیشه بیشتر از این اصطلاحاً
باهاش نتیجه گرفت. در نهایت هم واقعیت نمیشه باهاش پول داد، چون قطعی این یادتون بمونه میشه یه پراپی پاس کرد، مثلا یه عدد جزئی 2-3% برداشت، ولی قطعا نمیشه باهاش ثروتمند شد. خودتون با خودتون امشب تنهایی 2 تا 4 تا بکنید متوجه میشید. ما چه کنیم از فلت لاین عبور کنیم، این فلت صافه که تو دامش افتادیم و انصافا هم خیلی این اتفاق براشون میفته، باید یک ترفندی بزنیم این محتوا جدیده که اصطلاحا بتونیم سیستم معامله‌گریمون رو بهینه بکنیم. من کند میگم معامله‌گری ترکیبی از دانش و ابزاره. حالا ابزار میتونیم مثلا میگم کامپیوترتون باشه که ابزار پیچیده روی نرم‌افزار معامله‌گری، دانش سبک معامله‌گریتون قسمت بعدیشه. این دوتا میره تو یه سیستم عامل میشه و میشه پول. و اگر اینها درست باشن خروجیش پول خوبی خواهد بود. ولی کاری گوش نمی‌کنید چون سیستم عامل تریدمون نیاز به ارتقا داره. خوب گوش کنید لطفا. سیستم عاملمونه که خرابه، ابزارمون که همه یکیه، یه مانیتور، یک کیسه و نهایی حالا تریدینگ ویو یا متا تریدر، اون قسمتش ایراد داره که میرسیم به دانش سبکمون. بسیار خوب گوش کنید، مثل اینکه من خودم این کارو انجام میدم. جای میکروفون من هم گویا یه کمی ایراد داره. الان اگر بهتر شد به من بگید که دوستانمون صدا رو خوب داشته باشن. اگر خوب فشخش نمیکنه صدای من رو اگر خوب دارید مثلا این بار عدد 8 رو بفرستید، منم حالا یه کمی تکون میخورم ببینم اگه که خوب هست ما ادامه بدیم. مثلا همه چیز خوب باشه. خوب بسیار عالی. من میخوام یک سیستم عامل حرف بزنم دیگه، ببینیم میشه بهترش بکنیم یا نه. تریدش با سبک‌های مختلفی ترید می‌کردیم که میشده این با ابزاری میرفته تو خروجی خوبی نداشته دیگه، میفتیم توی فلت لاین. چرا مشکل داریم یا نه داریم؟ خب این سیستم عامل ترید ما چیه؟ مجموعی از اطلاعات. من اینجا وایسم شما چند ببینید تصمیماتی که میگیریم اجزای چارت رو به هم وصل میکنیم تا خروجی مد نظرمون حاصل بشه. نگاه بکنید اطلاعات تصمیمات ما که منتج بشه به پول. وقتی این نیست خب یعنی یه جای کار ایراد داره دیگه. خب این دوتا که یکی خروجی یعنی پول، اطلاعاتمون یکیه از چارت، یا اون تصمیماتی که میگیریم مثلا هیجان زده میشیم، میترسیم، نمیدونم درسته غلطه، چه کنم چه اتفاقی میفته. باید این رو بهینه بکنیم. ببینید یه مثلا سیستم عامل بزنم تو سبکایی که کار میکنیم اون کوچیک 2-3 نه دیگه تو آر تی ام و سبکای اونجوری آر بار 20 ولی وین رید خیلی پایینه، کارکرد درستی نداره، یعنی وین ریتش درست نیست. مهمه گوش کنید، نتیجه بخش در نهایت نیست، به سود نمیرسیم. و اینکه این باگ مهمه تمام سبکاست، امکان نداره سبک پیدا بشه به جز سبک بانکی بتونه این ساختار چارت رو بهتون بگه. من الان بهتون قول میدم تمام سبک ها یه جای کارشون میلنگه، تمام اندیکاتورها یه جای کارشون میلنگه. و مثلا یه نمونهش حالا این الگوی گوور رو ببینیم. ما فکر میکنیم اینجا میریزه، با دقت گوش کنید. من یه لحظه این اصطلاحاً تا قبل از این که همه چیز از دست بره، خب باتری لپتاپ درست شارژ بشه. خوب گوش کنید، واگرای RSI داریم، واگرای حجمی داریم، رولگوی گوه باید بریزه، یعنی با سبک ترانزکشنی 100 باید این بریزه، ولی بعد از اینجا میکنه میره بالا. چرا؟ چون در سبک بانکی اینجا اومده یه گره معاملاتی تشکیل داده و سبک بانکی هم آیسیتی نیست به هیچ عنوان. آیسیتی بسیار پرخطا و یک باگ بزرگی هم داره، اینه که اصلا سازندش آقای مایکل خودش باش ترید نمیکنه، فقط یک آموزشه که کاربرد هم نداره. پس اینا اسمش سیستم عامل ما معیوب باشه. سیستم سازی کنیم، سیستم عامل رو بهتر کنیم. چگونه ببینیم؟ ما می‌خوایم راجع به ابزار و اطلاعات حرف بزنیم. یه سیستم عامل جدید باید بسازیم، ارتقای ستاب متناسب با اون رو داشته باشیم. مثلا یه همچین اصطلاحاً اسمارت بوردی نمیتونه با یک کیس کوچیک کار بکنه دیگه، باید کیس هم در حد همین باشه و ابزارمون رو ارتقا بدیم. ابزارمون هم میتونه اون روش معامله گریمون باشه که این اطلاعات مجموعی از قوانین درست برای انجام یک معامله است. یعنی من قوانینم رو اول بدونم، اطلاعات داشته باشم راجع به چارت، راجع به اینکه بانک‌ها چه میکنن و قابل باشه. مثلا دوباره میگم یه ستاپی پیدا نکنم سالی یه بار جواب بده،
حالا به شوخی میگم اون دوستانی که آسترولوژی هم کار میکنن حتما باید ماه و زحل هم در یک مدار قرار بگیرن تا بعدش نتیجه بده. باید حتما قابل اجرا باشه، فرصت معاملاتی معقول بده، تو همه تایم فریم ها کار بکنه و این قابلیت اجرا اینه که وین ریتش بالای 80 باشه، حداقل 80 در تایم فریم های مختلف پیدا بشه و روش ست اند فورگت باشه. آقا یعنی این روش اینجوری باشه که قطعیه، ست کنم وینش کنم این کارتو برم دنبال زندگیم، چون ما قرار است ترید پول در بیاریم زندگی بکنیم دیگه، نه اینکه استرس داشته باشیم گوشیامون اول صبح چک کنیم معاملمون چی شد، ضررمون چی شد. و نکته مهم سبکتون همین امشب از خودتون یه سوال بپرسید، آیا این سبک من حداقل روی کاغذ شانس ثروتمند شدن رو برام ایجاد میکنه یا نه؟ به خودتون خلوت بکنید بعد مقایسهش بکنید با این سبک قطعی بانکی که گفتم پول چگونه جابجا میکنن، چرخه های مثبت و منفی. اسم متحیاتی هم که من تریدر باید بگیرم اینجوریه، آروارا حداقل 10 باشه، حالا تو هر سبک مدیریت سرمایه رو رعایت بکنم و ژورنال هم بنویسم حتما که واقعا ما تو ژورنال نویسی ایراد داریم هممون بپذیریم. اگر کسی ژورنال نویسی بکنه خودش کارت ایراداتش رو رفع میکنه، این نکته مهمیه. همش میفهمه که خب من همه کاریم کردم، این سبک کاغذ حتی همون ژورنال من ثروتمند نمیکنه، یعنی خود کارت راهنماییش میکنه تا اینکه من کریمی شد بیام تو وبینار بهش بگم. حالا تصمیماتمون میخوایم بهتر بشه یه برنامه باید داشته باشیم، زمانبندی معاملات داشته باشیم. یعنی چی؟ یعنی من یلکی هر لحظه چارت رو باز نکنم دنبال فرصت بگردم، اینجوری نیست. حتی اون بانکام که میلیون و میلیارد دلار میارن اینجوری کار نمیکنن. معاملات ضررده هم حتما بررسی بکنم با هر سبک، ارزیابی کلی داشته باشم هفتگی ماهانه، خیلی مهمه. ما کارو نمی‌کنیم عادت نداریم ولی من بهتون میگم تو دنیا چه میکنن. و یه وقتایی هم با خودمون جلسه اضطراری بذاریم. به نظر من جلسه اضطراری شما همین امشبه، وین ریتتون رو چک کنید، آرباراتون نمایندتون تا الان چه بوده، آقا این سبک رو کاغذ مثلا جواب میده یا نه، و این جلسه اضطراری رو با خودتون بذارید ببینید که خروج تریدتون در نهایت چی میشه. از خودتون چند تا سوال بپرسید، این 5 تا جوابش کمک میکنه که تریدر میشید یا نه، هدفتون از ترید چیه، اگه قماره نمیدونم اینه که من برم ببینم چی میشه، شانسی ترید کردنه یا نه واقعا به سود رسیدنه. توقعم چقدر، مثلا با $1000 توقعم چقدر، با $1000 نمیشه بیشتر از $1000 در برد. خب یه عدد رقم منطقی باید داشته باشیم. سبک معاملاتیم چه مزیتی داره، تلاش من چقدر به توانم آسیب میزنه، این سوال خیلی مهمی اصلا ما بهش فکر نمی کنیم. ترید یکی از پر استرس ترین کارهای دنیا، تریدهایی که ما انجام میدیم. آیا به حداقل یک هدفم میرسم با همین هدفم؟ یعنی سبکی که دارم میتونم سالی یه دونه، فقط سالی یه دونه آیفون میخرم، میتونم با اون پولی که گذاشتم یه تیکه جز اهدافم رو بزنم، زمانه که گذاشتم تهش چیزی میمونه یا نه. و بعد تلاش بکنیم که سیستم عاملمون رو ارتقا بدیم. یه سیستم عامل جدید میخوایم سیستم سازی بشه، یعنی اون کارهایی که گفتم رو حتما انجام بدیم، بحث نظارتامون، مدیریت سرمایه‌مون، جلسه اضطراری با خودمون، اجرای تصمیمات درست، دور بشیم از هیجان، بازخورد و خروجی درست داشته باشیم و بهبود مداوم که در هر سبکی هستیم در نهایت که نمیشه ولی باید این کار رو بکنیم و حداقلش اینه که ضرر نکنیم. من همیشه به دانشجویانم اینو میگم، ما که ریالی شارژ میکنیم دلاری سایت رو، چه حالا صرافی چه بروکرها رو، نباید زیاد ضرر بدیم، باید استاپامون کوچیک باشه، معقول باشه. بنابراین هم تو سبک فیبو اکشن هم در سبک بانکی ما به دنبال همین میگردیم و بتونیم آپدیتش بکنیم. باید هم این کارو بکنیم. بذار فکر کنید الان وقت آپدیت شاید رسیده باشه. تو بخش ارتقای اطلاعات که مهمترین هست و بانک هم در حقیقت میتونن باعث بشن که ما رشد بکنیم و واسه همین هم هست ما اینجاییم. من یک سبکی رو ابداع کردم، معامله گری به سبک بانک‌ها یا بهش میگم اتوپایلوت، به این دلیل که واقعا مثل سیستم خودران هواپیما میشه اتوپایلوت ترید کرد، یعنی رها کرد به حال خودش. بهتون کمک میکنه با روش ست اند فورگت ترید بکنید که حالا بجز کشور خودمون با افتخار تو امارات، ترکیه، ژاپن، اتحادیه اروپا و کانادا هم این سبک آموزش داده شده و دانشجویان بسیار زیادی داشته.